This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 109. 1. چطور دلتان می آید بچه به این کوچکی را کتک بزنید؟ 2. آیا دلتان می خواهد با دوستتان درد دل کنید؟ 3. مطمئن هستم که او حرف شما را به دل گرفته است. 4. از دست این موشهای مزاحم به تنگ آمدم. 5. دلم برای این حیوان بیچاره می سوزد. 6. دلم هرگز نمی خواهد برایتان درد سر درست کنم. 7. خواهش می کنم حرف این بچه رو به دل نگیرین. 8. چه غذایی امروز دلتون میخواد؟ 9. دلم از ناراحتی مردم میگیره. 10. پسرم هنوز از مدرسه برنگشته. دلم شور میزنه.